به نام خالق هستی. رازهای روانشناسی تاریک، فصل 10. روش‌های کنترل ذهن. لبخند صادقانه. لبخند یکی از قوی‌ترین ابزاری است که ما به واسطه آن تجهیز شده ایم. تنها با تغییر دادن انحنای انتهای لب‌هایتان به سمت بالا می توانید هر موقعیت بدی را به یک موقعیت خوب و کنترل شده بدل کنید. بسیاری از افراد وقتی که نتوانند برق چشمان یا سفیدی دندانهای شما را طی مکالمه ببینند، احساس بی‌ارزشی می کنند. حتی لبخند آنهایی که دندانهایی به هم ریخته دارند نیز می تواند هزاران بار دوستانه تر و دلرباتر از لبخند آنهایی باشد که نیمی از عمر خود را در مطب‌های دندان پزشکی گذراندند، اما هنوز از دندانهایشان برای آفریدن لبخندی زیبا استفاده نمی کنند. این موضوع ساده و پیش پا افتاده ای نیست. لبهای شما حرفهای بسیاری به طرف مقابل می زند، حتی وقتی کلمه از آنها خارج نمی شود. تحقیقات نشان داده است که اگر طرف مقابل لبخند بزند، اکثر افراد در جوابش لبخند خواهند زد. وقتی می خندیم، جو به شدت تغییر کرده و بهتر خواهد شد. شاید عجیب به نظر بیاید، اما اگر موجب لبخند زدن فردی شوید، حالت روحی او تغییر کرده و نرمتر و دوستانه تر خواهد شد. دفعه بعدی که احساس کمبود و ناراحتی کردید، لبخند بزنید. ممکن است احمقانه به نظر بیاید، اما کارساز است. مدام لبخند بزنید. هرچند ممکن است این عمل باعث شادیتان نشود، اما به شما کمک می کند که حداقل به طور موقت روحیتان را حفظ کنید. ظاهر، چه دوست داشته باشیم چه نه، انسان طبیعتاً مقداری سطحی نگر و ظاهر بین است. ما به صورت غریزی به سمت افراد جذاب کشیده می شویم. شما می توانید بهترین استفاده را از این قضیه برده و با ساخت ظاهری جذاب افراد بسیاری را به خود جذب کنید. همه چیز در پله اول برای افراد زیبا بهتر است، اما جذابیت به تنهایی نمی تواند شما را به هدفتان برساند. باید روی آن وقت بگذارید و با برنامه ریزی روی آن خود را بالاتر بکشید. شما باید اعتماد به نفس داشته باشید. احساس راحتی کنید و زبان بدن خود را ماهرانه کنترل کنید و از آن بهره ببرید تا بتوانید از آن در روابط شخصی یا حرفه‌ای خود به بهترین شکل نفع ببرید. اما به هیچ وجه زیاده روی نکنید، چون در نهایت هیچ کس جذب افرادی که خیلی احساس راحتی کرده و بیش از حد دوستانه برخورد می کنند نمی شود. مصر باشید. پافشاری و ثبات در عمل ابزاری عالی است، زیرا به فرد کمک می کند تا اطلاعات را به درستی تعیین و پردازش کند. اگر فروشنده‌ای بخواهد خریدارش را مجاب کند، باید از صحت استدلال‌های خود اطمینان حاصل کند. شواهد دروغین قابل شناسایی هستند و در صورت مشخص شدن تمام روند را منحل می کند. حرفی که بیان می کنید را صحیح و صادق نگه دارید و به این روش سوژه را با شدت بیشتری ترغیب کنید. تعهد چیزی است که با انسجام و ثبات همراه است. همیشه راهی برای تشخیص اینکه سوژه قانع شده است و تعهد و پافشاری شما به موضوع مورد بحث موفقیت آمیز بوده است وجود دارد. برای مثال، درصد تاثیرگذاری تبلیغات بر ترغیب مردم در فروش و درصد آراء مردم به یک کاندید مرتبط
به حزبی خاص مواردی از این دست به شمار می روند. بسته به نحوه متقاعدسازی وقف کردن خود به یک امر در نوع خود پدیده یگانه است. اصل استمرار بیان می دارد که اگر مسئله‌ای به صورت کتبی نوشته و یا به صورت شفاهی بیان شود، شخص بیش از حد عادی مستعد به پایبند بودن به آن خواهد بود. دلیل اینکه تعهدات کتبی معتبرترند این است که موضوع قرارداد از نظر احساسی ملموس‌تر بوده و شواهد محکمی مبنی بر موافقت طرفین بر سر موضوعی مشخص وجود دارد. این مسئله با عقل جور در می آید. بسیاری از افراد به راحتی می توانند شفاهاً قول دهند که چیزی را درست می کنند یا کاری را انجام می دهند، اما بعد می روند و دیگر پشت سرشان را هم نگاه نکنند. البته این مسئله نیز وجود دارد که اگر درخواست شفاهی مؤدبانه و دوستانه باشد، احتمالاً پذیرش آن و عمل به آنچه بیان شده بیشتر خواهد بود. اما باز هم همیشه نتایج حاصل از درخواست‌ها و قراردادهای شفاهی چالش برانگیز است. به هر حال هیچ راهی برای پشتیبانی از معاهدات کلامی وجود ندارد. توجیهات: ترغیب و متقاعدسازی افراد بخشی از روابط اجتماعی است. بنابراین باید از قوانین آنها نیز پیروی کند. هر فرد تحت تاثیر افرادی که در اطرافش هستند قرار دارد و به جای انجام کارهای خودش به سمت انجام کاری که دیگران در حال انجام آن هستند جذب می شود. مردم به طور ناخودآگاه اعمال و عقایدشان را با اطرافیان خود هماهنگ کرده و نحوه رفتار و تفکراتشان را نیز به آنها شبیه می کنند. برای مثال وقتی فردی در شهر بزرگ می شود، احتمالاً خصیصه های اخلاقی افرادی که در همان منطقه زندگی می کنند را در بزرگسالی خواهد داشت. و همچنین فردی که در یک خانواده مذهبی بزرگ می شود، نیز احتمالاً عقاید و تفکرات مذهبی مشابهی به خانواده و اطرافیان خود پیدا کرده و متحمل است. مدت زمان زیادی را صرف نیایش، آموزش و کمک به دیگران می کند. مردم دوست دارند از تمام کارهایی که اطرافیانشان به آن مشغولند آگاه باشند. عبارت انرژی جمعیت در این زمینه به خصوص مفهومی قدرتمند به همراه دارد. افراد تمایل دارند که از کارهای افرادی که اطرافشان قرار دارند، برای مثال همکاران یا آشنایانشان، آگاه باشند، در حالی که مردم مدام میگویند میخواهند خاص باشند و در شیوه زندگی خود منحصر به فرد عمل کنند. تقلید از اطرافیان برای عضوی از محافل آنها شدن به یک اعتیاد بدل شده است. نمونه از یک مطلب را می توان در موضوعات مربوط به کمک‌های پرداختی از طریق تماس‌های تلفنی مشاهده کرد. اگر مجری برنامه بگوید اپراتورهای ما منتظر تماس شما هستند، لطفاً همین الان تماس بگیرید، ممکن است برای مخاطبین چنین تصوری ایجاد شود که تمام اپراتورها در محل کار نشسته و هیچ کاری برای انجام دادن ندارند، چون هیچ کس با آنها تماسی برقرار نکرده است و آنها منتظر تماس هستند. این تصور که هیچ کس هنوز تماسی برقرار نکرده است باعث می شود که مخاطب نیز تمایلی به گرفتن تماس پیدا نکند. اما اگر مجری برنامه کمی کلماتش را تغییر دهد و بگوید
اگر خطهای اپراتور مشغول بودند لطفاً مجدداً تماس حاصل فرمایید. نتیجه کاملاً متفاوتی به دست خواهد آمد. حال مسئله این طور به نظر می رسد که افراد بسیاری با آنها تماس گرفته‌اند و اکنون شرکت برای اینکه اعتبار و شهرت خود را حفظ کند باید در جهت دلجویی از مخاطبانی که تماس گرفته‌اند اما به دلیل تردد تماس‌های دیگر خطوط کافی برای پاسخگویی به آنها وجود نداشته است. این جمله را بیان کرده و به مردم دلگرمی می‌دهند که در اسرع وقت به تماس آنها پاسخ داده خواهد شد. در مواردی که مخاطب هنوز نسبت به کاری که در حال انجام آن است اطمینان ندارد و یا گزینه‌های متفاوتی که در یک شرایط خاص در دسترس اوست اما بسیار شبیه به یکدیگرند، از روش روانشناختی ترغیبی تعهدی استفاده می شود. در این حالت فرد عموماً تمایل دارد که همان کاری را انجام دهد که افراد دیگر وقتی در چنین شرایطی قرار می‌گیرند انجام دهد. این در حالی است که ممکن است در شرایط به خصوص یک فرد گزینه دیگر بهتر باشد، اما از آنجایی که سایرین در شرایط مشابه گزینه دیگر را برگزیدند، فرد به تبعیت از آنها گزینه دیگر را انتخاب می کند. رویکرد دیگر استفاده از داده‌های رفتاری در صورت وجود برخی همبستگی‌ها میان افراد است. روابط حساب شده. آیا شما فردی هستید که به راحتی با دیگران ارتباط عاطفی برقرار کرده و با آنها درد و دل می کنید؟ این کار اشتباه است، چرا که کنترلگرها نیز ضعف شما را شناسایی کرده و از آنها علیه شما استفاده خواهند کرد. به علاوه شما از این طریق روش معمول انجام کارهایتان را به راحتی به آنها ارائه داده و به هدفی راحت‌تر بدل خواهید شد. کنترلگرها در این نوع روابط نتایج اعمالتان را برآورده کرده و سپس در صدد این برمی آیند که به شما ثابت کنند که بیش از اینها از شما برمی آید و وجهه حامیانه به خود می گیرند. آنها به آرامی شما را متقاعد می کنند تا فقط خوبی شما را می خواهند، اما به هیچ وجه چنین نیست. این افراد برای برآورده شدن خواسته هایشان پیش از آنکه رابطه به مراحل جدی‌تری برسد به آرامی به افکار شما نفوذ کرده و آنها را تغییر می دهند. وقتی این افراد موفق به چنین کاری شوند دیگر می توانند شما را متقاعد و یا حتی مجبور به انجام هر کار و عملی که در ذهن دارند بکنند. بیشتر گوش کنید. حرف زدن در مورد خود لذتی برابر با لذت خوردن و آشامیدن دارد. مردم اغلب بیشتر از این که در مورد خود با دیگران چیزی بیاموزند تمایل به صحبت کردن در مورد خودشان دارند، در حالی که ممکن است خودپرستانه به نظر بیاید. اما اغلب افراد حتی تمایل دارند فقط به خودشان فکر کنند. این مسئله حقیقت دارد. پس باید از زیاد حرف زدن در مورد خودتان وقتی با فرد دیگری صحبت می کنید پرهیز کنید. نیازی نیست که تمام مدت مکالمه را به طرف مقابل اختصاص دهید، اما بدانید هیچ کس به فردی که تمام مدت در مورد خودش صحبت می کند توجه نمی کند. نصیحت کردن و مشاوره دادن به سایرین نیز می تواند به برقراری ارتباط کمک کند، اما مردم اصولاً علاقه‌ای به این روش برای
شروع برقراری ارتباط ندارند، خصوصا وقتی درخواستی مبنی بر دریافت مشاوره نیز نداده‌اند و یا حس می‌کنند طرف مقابل در دادن مشاوره زیاده روی می‌کند. گوش کردن به حرف‌های مردم گاهی واقعاً سخت می‌شود. در چنین موقعیت‌هایی احساس می‌کنید که نمی‌توانید مانع پرت شدن حواستان شوید، خصوصاً اگر طرف مقابل مدام در حال صحبت کردن از خودش باشد. بسیاری از افراد متوجه می شوند که به محض شروع شدن صحبت طرف مقابل به فکر فرو می روند. وقتی در میان صحبت‌های یک فرد متوجه می شوید که به فکر فرو رفته اید و حواستان از صحبت‌هایش پرت شده است، حواستان را دوباره روی طرف مقابل متمرکز کنید. تنها واکنشتان به حرفهایشان نباشد، بلکه به نحوه گفتار و ادای کلماتشان نیز دقت کنید. به چشمانشان نگاه کنید و به حرفهایشان گوش دهید. مردم متوجه می شوند که در حال گوش دادن به حرفهای آنها هستید یا نه. حتی اگر به خوبی از نکات مربوط به زبان بدن آگاه نباشید، باز هم می توانید حس کنید که حواس طرف مقابل به شما هست یا نه. فقط روی شنیدن حرفهای دیگران تمرکز نکنید. سعی کنید حالت مکالمه را حفظ کنید. به حرفهایشان پاسخ دهید و از آنها در مورد سخنانشان سوال بپرسید و سعی کنید اطلاعات بیشتری نسبت به آنان به دست آورید. اگر چنین کنید، به راحتی پی خواهید برد که افراد از پاسخ دادن به سوالات مربوط به خودشان لذت میبرند. حقیقت را بگویید. جدا از این که هدف نهایی افراد کنترلگر چیست، باید بدانید که آنها در فریب دادن سوژه های خود متخصص هستند و همیشه به واسطه این فریب به خواسته های خود دست می‌یابند. دروغ های خاص زیادی به وجود دارند که کنترلگر برای رسیدن به اهداف نهایی خود می‌تواند از آن کمک بجوید. یکی از انواع دروغ محض است. البته در کنار این نوع دروغ انواع دیگری نیز وجود دارد که طی آن فرد در طول سخنان خود بخشی از حقایق مربوط به موضوع مورد بحث را به عمد حذف کرده و ناگفته باقی می‌گذارد. علت این موضوع این است که با دروغ خیلی راحت‌تر می‌شود فرد را جذب موضوع کرد تا با گفتن حقیقت به شخص ممکن است مانع از ادامه دستکاری شود و این کاملا با برنامه‌های افراد کنترلگر در مغایرت است. در عوض کنترلگر ترجیح می‌دهد بخشی از حقیقت را حذف کرده و به واسطه دروغ مخاطب خود را قانع به انجام عملی که خواهان آن است کند. ولی غالباً وقتی که فرد به دروغ بودن ماجرا پی میبرد دیگر خیلی دیر شده است. همچنین ممکن است که کنترلگر تصمیم بگیرد که بخشی از حقایق را بیان نکرده و پنهان کند. در این روش کنترلگر به بیان بخشی از حقیقت بسنده کرده و بخشی از حقایق که ناپسند بوده و یا ممکن است با تغییر حالت یا احساس سوژه در روند فریب و دستکاری خللی ایجاد کند را حذف می کند. این نوع فریب نیز به اندازه سایر روش‌های دروغگویی دشوار است، چرا که هرچه بیشتر در این روند پیش روی شود، برملا کردن حقیقت دشوارتر و از طرفی خطرناکتر خواهد شد.
این نکته که بدانید هر آنچه فرد کنترلگر به شما میگوید بخشی از فرایند فریب در ارتباط است، از اهمیت ویژه‌ای برخوردار است. کنترلگر از هیچ کاری برای رسیدن به هدف نهاییش باز نمی‌ماند و دروغ نیز یکی از این کارهاست. به علاوه این افراد به هنگام دروغ گفتن هیچ ناراحتی و احساس گناهی ندارند. پس مادامی که به وسیله روش‌های مختلف می‌توانند به هدف خود دست یابند، اهمیتی به آنچه بر سر سوژه یا اطرافیانشان می‌آید نخواهند داشت.